نسبتا چرب یعنی یه جایی تو صورت احساس چربی میکنی، یه جایی احساس خشکی میکنی یا نه؟ چی من پیشونی همیشه چربه، شونم همیشه چربه، قسمت خونم کمتر. پس این نسبتا چرب منظورت این بوده که تیزونت چربه، ویزونت خشک. اوکی، یعنی میشه مختلط. خب این اول از این. دوم، از حماممی اون قسمتایی که احساس خشکی میکنی احساس کشیدگی داره. آره یک. اوکی. آبرسان میزنی؟ ایمپلنت لامینه تو صورتت فلزی داری یا نه؟ ایمپلنت دارم. داری ایمپلنت؟ به نسبت اون فیلمی که توی اینستا دیدی، یعنی فرستادم توی واتساپ، برای اون اومدی، فقط میخوام ببینم الان انتظارت از فیشیال چیه؟ به من بگو. میخوام که پوستم خیلی خوب بشه، جوشام کمتر بشه، خب منافذام، خب پوستم جون بگیره. ببین ما اصلا اولین کاری که انجام میدیم رو پوست شما، معمولا تو این فصلی که هستیم یا بیشتر آدم‌ها باید بیاد زیر دست تا متوجه شن، ولی آبرسان احتیاج دارن وحشتناک. خب ما مطمئنا یه پاکسازی اولیه داریم، لایه شاخه مرده پوست رو برمی‌داریم و آبرسانی می‌کنیم، بعد میریم مرحله بعد که می‌خوایم مثلا کنترل چربی بشه یا جوش کمتری بزنه. منافذم دارم. اوکی؟ پس بریم. در خدمتتون هستم.